در دل کتابی کهن افسانه زنده می شود. افسانه شاهزاده خفته و جادوگر بدجنس. در سرزمینی دور جایی که خورشید بر جنگل‌های جادویی میتابد در قصری با شکوه. شاه و ملکه پس از سالها انتظار صاحب فرزندی شدند و او را آلیانا نامیدند. به مناسبت تولد پرنسس جشنی باشکوه برپا شد و همه پریهای مهربان به این جشن دعوت شدند. 3 پری زیبا با لباسهای رنگارنگ در جشن شرکت کردند. 3 پری همراه دیگر مهمانان به رقص و شادی پرداختند. ناگهان در میان نورهای رنگین جادوگر معنوس ظاهر شد با چشمانی خیره و لبخندی ترسناک. جادوگر با صدایی پر از خشم سرنوشتی تاریک برای آلیانا رقم زد. خب آلیانا، بخواب تا هر وقت که من بخوام. پری سوم که هنوز امید داشت با شجاعت ورتی خواند که طلسم را نرمتر کند. پریهای مهربان با امید و آرامش پیش آمدند تا سرنوشت آلیانا را تغییر دهند. برای حفظ جان آلیانا پریها او را به کلبه‌ای در دل جنگل بردند. سالها گذشت و آلیانا در میان درختان بلند و آواز پرندگان بزرگ شد. شبی آلیانا خوابی دید که آینده او را نشان میداد. در خواب دید که به قصر برگشته. جادوگر تاریک با خشمی مهار نشدنی در تلاش بود تا آلیانا را بیابد. شاهزاده لیان با تعدادی از سربازان خود در حال عبور از جنگل بود که صدای آلیانا را شنید و محو صدای آلیانا شد. شاهزاده لیان رفت به سمتی که صدای آواز می آمد. آلیانا را دید و با هم آشنا شدند. آلیانا و شاهزاده لیان با لبخند به گفتگو نشستند. چشمانشان در هم قفل شد و جادوی عشق آغاز شد. با گذشت زمان عشق آنها عمیق‌تر شد. جادوگر تاریک با خشم حقیقت عشق آنها را از طریق گوی جادویی دید. جادوگر با صدایی خبیثانه نقشه‌ای برای نابودی عشق آنها کشید. آلیانا ناگهان احساس کرد نیروی ناپیدا او را فرا می‌گیرد. آلیانا نزد پریها رفت تا از آنها راهنمایی بگیرد. آلیانا و لیان به پیشنهاد پریها تصمیم گرفتند به قلعه بازگردند. جادوگر تاریک در مسیر کمین کرده بود و منتظر فرصتی برای اجرای نقشه شگون خود بود. جادوگر طلسم خود را اجرا کرد و مه غلیظ سراسر جنگل را فرا گرفت. پریها سریع به کمک شتافتن نور جادوییشان را برای حفاظت از آلیانا فرستادند. آلیانا با کمک پریها از دست جادوگر فرار می‌کند. در قصر آلیانا در میان راهروهای قدیمی قدم می‌زد که صدای عجیب چرخ نخریسی را شنید. بیخبر از طلسم مرگبار آلیانا دستش را به سمت سوزن چرخ نخریسی برد. به محض لمس سوزن طلسم شوم جادوگر فعال شد و آلیانا با چشمانی بسته بر زمین افتاد. شاه و ملکه با چشمانی پر از اشک با اندوه به دخترشان نگاه می‌کردند. دخترم لطفاً بیدار شو. چشاتو باز کن. پادشاه با قلبی سنگین و نگران از طلسمی که بر قصر و سایه انداخته دستور می‌دهد تمام چرخ‌های نخریسی سوزانده شوند تا هیچ کس نتواند دوباره از جادو استفاده کند. جادوگر دست خود را به سوی لیان دراز می‌کند و طلسمی تاریک بر او می‌زند. لیان بی حرکت می‌شود و به حالت جادو شده در می‌آید. لیان از دست جادوگر فرار می‌کند. او می‌دود به سمت قصر و در حالی که به یاد آلیانا می‌افتد. لیان وارد قصر می‌شود و به محض ورود آلیانا را می‌بیند که در خواب عمیقی فرو رفته است. او در کنار آلیانا ایستاده و غم و اندوهی عمیق را احساس می‌کند. لیان که عشق واقعی خود را به آلیانا شناخته با عشق بوسه‌ای می‌زند و طلسم شکسته می‌شود. آلیانا به آرامی از خواب بیدار می‌شود.